سلام، سیما هستم و اینجا کانال سی چاکلته. توی این ویدیو قراره در مورد بال میل و رول میل که از دستگاه ها یا آسیاب هایی هستن که برای گرایندینگ کاکائو استفاده میشه باهاتون صحبت کنم و در واقع قراره یه مقایسه بینشون انجام بدیم که ببینیم که کدوم یکی عملکرد بهتری دارن و یا چه تأثیری روی ویسکوزیته شکلات دارن. با من همراه باشید. خب، بال میل یک دستگاهی هست که یک مخزن استوانه داره و داخلش گوی‌هایی از جنس سرامیک یا فولاد ضد زنگ هست که معمولاً قطر این گوی‌ها بین 4 تا 5 میلیمتر هست. حالا عملکرد این دستگاه به عنوان یک گرایندر یا ریفاینر چجوری هست؟ به این صورته که کوکومس رو که وقتی که آماده شد وارد این دستگاه میکنن، با حرکت و چرخش این گلوله ها اون کوکومس بین این گلوله ها در حال حرکته و همین سایش و همین حرکت باعث گرایند شدن ذرات کاکائو میشه. پس به این نکته توجه داشته باشین که وقتی که مواد وارد دستگاه بال میل میشه باید به شکل کوکومس یا خمیر کاکائو باشه، یعنی قبلش یه پری گرایندینگ حتما باید انجام بشه. حالا نتیجه عملکرد این دستگاه به چه صورت هست؟ ببینید این دستگاه بسته به این که اندازه اون گوی‌های فلزی چقدره، سرعت چرخششون چقدره و چه مدت زمانی مواد ما داخل این دستگاه هست میتونه بین 10 تا 20 میکرون ذرات کاکائو رو ریز کنه. هرچی مدت زمان بیشتری مواد داخل این دستگاه باشه، ذراتی که از شکلات نهایی میگیریم ذرات ریزتری خواهد بود. در واقع گرایندینگ داخل بال میل باعث میشه که کره کاکائو موجود داخل ذرات کاکائو آزاد بشه و ویسکوزیته محصول ما کمتر بشه. یعنی یک جورایی گرایندینگ داره یک اثری روی خواص رئولوژیک شکلات میذاره و در نهایت چیزی که ما حس میکنیم همون بافت نرم و لطیفی هست که از شکلات میگیریم. حالا موضوعی که باید بهش اشاره کنم این هستش که در حین کار این دستگاه گرمای زیادی تولید میکنه و حتما باید این میزان گرما تحت کنترل باشه تا روی خواص شکلات تاثیر منفی نذاره و نهایتا عطر و طعم شکلاتمون رو تغییر نده. حالا در مورد رول میل بگم براتون. رول میل قلتک های فلزی هست که ممکنه بین 2 تا 6 تا قلتک باشه. دستگاه های مختلف تعداد قلتک هاشون با هم فرق میکنه که این قلتک ها به صورت افقی روی هم قرار گرفتن و موقعی که شروع به کار میکنن خلاف جهت هم میچرخن و همین چرخش باعث گرایندینگ اون ذرات کاکائو میشه. حالا عملکردش به چه صورت هست؟ توی رول میل هم مثل بال میل باید کوکومس رو وارد قلتک ها بکنیم. وقتی که کوکومس وارد میشه بین قلتک ها میچرخه. حالا بسته به این که سرعت قلتک ها چقدر باشه یا فاصله بین قلتک ها روی چه میزانی تنظیم شده باشه میتونه ذرات نهایی شکلات ما رو به 20 تا 30 میکرون برسونه. رول میل هم در حین کار گرما تولید میکنه اما گرمایی که ایجاد میکنه نسبت به بال میل خیلی کمتر. یه نکته هم که اشاره کنم خوبه که بدونید کلا ذراتی رو که ما توی بافت نهایی محصولمون انتظار داریم داشته باشه بین 18 تا 25 میکرونه. در واقع با هر کدوم از این دستگاه ها اگر شکلات تولید بشه از نظر بافتی بافت نرمی خواهیم داشت. یعنی جفتشون بال میل و رول میل عملکردشون مناسب هستن که هر دوشون در سطح صنعتی معمولا استفاده میشه. حالا یه سری تفاوتایی داره
که من براتون میگم. توی یک مقایسه کلی میتونم بگم که بال میل نسبت به رول میل انرژی بیشتری مصرف میکنه. یعنی اگر از رول میل استفاده بشه مصرف انرژیش بهینه تر هستش و در ضمن رول میل نسبت به بال میل همونطور که گفتم در حین کار گرمای کمتری تولید میکنه، پس کنترل دماش هم نسبت به بال میل راحت تره. اما نتیجه هر کدوم روی محصول نهایی چیه؟ ببینید محصولی که توسط بال میل تولید میشه ویسکوزیتش کمتر هست، یعنی اون خاصیت جریانی شکلات بیشتر هست نسبت به رول میل. چرا؟ چون عملکرد رول میل، حالا اگر یه سرچ کوچیک انجام بدی شکل دستگاه رو ببینید کاملا متوجه میشه. عملکرد رول میل طوری نیستش که بخواد تمام اجزای داخل شکلات رو با هم به خوبی ترکیب کنه و بتونه که کره کاکائو رو به طور یک نواخت داخل شکلات پراکنده کنه و در واقع میکسش کنه و به همین دلیل نیازه که بعد از اینکه شکلات با رول میل ساخته شد حتما توسط یک دستگاه دیگه این میکس شدن اتفاق بیفته تا اون توزیع یک نواخت کره کاکائو توی شکلات ایجاد بشه. به صورت کلی رول میل شکلاتی که میده، محصولی رو که میده ویسکوزیته بالایی داره و در واقع خیلی غلیظ هست. حالا استفاده از کدومش بهتر؟ واقعا این رو نمیشه یک جواب مشخص بهش داد، چون بسته به هدف اون چاکلت میکر داره که چه محصولی میخواد بگیره، محصول نهاییش چی هست، آیا اندازه ذراتش، ویسکوزیتش مهمه یا نه قراره محصولی که از این گرایندینگ میگیره داخل یک چیز دیگه استفاده بشه که خیلی به غلظت و اندازه ذرات مربوط نیست. یعنی هر دو کارایی خاص خودشون رو دارن، به هر حال مزایا و معایب خاص خودشون رو دارن که اینکه از کدوم دستگاه استفاده بشه دقیقا برمیگرده به هدف اون چاکلت میکر یا محصول نهایی که قراره ازش بگیره. یه موضوعی که لازمه بهش توجه بشه این هستش که توی مرحله گرایندینگ قرار نیست همه ذرات کاکائو به یک اندازه باشن. در واقع قراره همه ذرات به قدری گرایند بشن، به قدری آسیاب بشن که وقتی تیستشون میکنیم و داخل دهانمون میذاریم هیچ زبری رو احساس نکنیم، که همونطور که گفتم اگر اندازه ذرات، اندازه کلی ذرات بین 18 تا 25 میکرون باشه این حالت بافت نرم و خامه‌ای رو میتونیم ازش بگیریم.